بسم الله الرحمن الرحیم. جلسه نهم از مبحث کمی از اسرار ولایت. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و حبیبنا ابی القاسم المصطفی محمد. و آله الطیبین الطاهرین المعصومین سیوم الحجه بقیت الله الاعظم روحی و ارواح العالمین له الفدا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقه قولی. در جلسات قبل بحث ما به بررسی برخی از آیات قرآن رسید که در اون آیات دیدید خداوند متعال چگونه مشکل ولایت پذیری رو برای بسیاری از انبیای گذشته و امتهای انبیای گذشته مطرح میکنن. این مشکل رو دیدید در آیات کریمه قرآن خداوند متعال چقدر بهش پرداخته و چقدر به این موضوع اهمیت میده، و البته بسیار زیادتر از این هم شما در قرآن آیاتی رو پیدا می کنید که مشکل پذیرش ولایت اولیاء خدا به انحاء مختلف در آیات کریمه قرآن مطرح میشه. اگر بفرمایید چرا بر ولایت اوصیاء انبیاء تأکید نشده، بنده خدمت شما عرض می کنم برادر عزیز، وقتی که ولایت پیغمبر رو نمیپذیرن که وحی بهش نازل میشه قرآن رو میاره، دیگه چه انتظاری هست که ولایت اوصیاء انبیاء رو بپذیرن؟ طبیعتا ما باید مشکل ولایت پذیری رو حل کنیم. اگر مشکل ولایت پذیری حل بشه، چه ولایت پیغمبر رو بپذیرن چه ولایت وصیش رو، کار ساده است. اما اگر مشکل ولایت پذیری حل نشه، دیگه ولایت نایب عام رو که نمیپذیرن هیچی، ولایت نایب خاص رو هم نخواهم پذیرفت، ولایت خود امیرالمومنین رو هم نخواهن پذیرفت، تا کار برسه به ولایت پیامبر بعد اونم نمیپذیرن. به موقعش که برسه همش رو میتونن رد بکنن. مشکل اساسی ما مشکل ولایت پذیریست. یک نمونه به عنوان تتمه بحث قبل در مورد مشکل ولایت پذیری از نمونه های بسیار عمده خدمت شما عرض کنم. در مدینه قبل از اینکه پیامبر اکرم صلوات الله علیه و آله و سلم مبعوث بشن، قبل از اینکه مبعوث بشن چه کسانی منتظر پیامبر بودن میدونی؟ یهودی ها خیلی انتظار میکشیدن، اطلاعات دینیشون هم مقدار بیشتر بود، انسجام درونیشون بیشتر بود از بقیه، و این انتظار رو به شدت و حدت دنبال میکردن تا اینکه پیامبر اکرم مبعوث شدن. بعد از بعثت پیامبر اکرم اینها کارشون به اونجا رسید که مخالفت کردن. دیگران مشرکین، حالا عباراتی که اونجا مطرح میشده جالبه بدونید، اوس و خزرج وقتی که یهودی ها رو اذیت میکردن، یهودی ها میگفتن بگذارید صاحب ما بیاد، بگذارید آقای ما بیاد، بگذارید مولای ما بیاد، آخرین پیامبر بیاد، ما انتقامی از شما خواهیم گرفت و شما کافران ملحد و ستمگر رو به سر جای خودتون خواهیم نشوند. وقتی پیامبر اومد، اوس و خزرج زودتر از اونها مسلمان شدن، و اوس و خزرج وقتی با اونها می جنگیدن به خاطر اینکه اونها به پیامبر ایمان بیارن، بهشون یادآوری میکردن که بابا بنا بود شما به این پیامبر ایمان بیارید با ما بجنگید، ما ایمان آوردیم داریم با شما میجنگیم. چجوری میشه این اتفاقها میفته؟ اینا اتفاقهای سطحی نیست که آدم از کنارش عبور کنه، اینا اتفاقهای نمونه است. گل حوادث عالم بشریت رو خداوند متعال چکار میکنه؟ در صدر اسلام یه جوری الگو قرار میده، میچینه کنار هم دیگه، با توجه به اینکه دخالت خداوند متعال هیچ ربطی به اراده اون بندگان هم نداره، اونا با اراده خودشون خطا و خلاف انجام میدن. بعد اینها رو انجام میده برای چی؟ برای اینکه الگو بشن برای همه عصر،
و همه اعصار. خب من اینجا میخوام علل ولایت گریزی و ولایت ستیزی رو با یک سری عبارات دیگه تکرار بکنم که یه مقدار باز بحث شفافتر بشه. قبلا گفتیم که اگر ولی خدا به ولایت برسن، مشکلاتی که برای ولی خدا پیش میاد چه مشکلاتیه؟ گفتیم از چند ناحیه با ولی خدا دشمنی میشه؟ از پنج ناحیه گفتیم با ولی خدا دشمنی خواهد شد و ستیزه جویی با ولایت صورت میگیره. من میخوام همون پنج قسمت رو به یک بیان دیگری ریزتر بیان کنم خدمت شما تا یه مقدار ابعاد معنوی قصه رو بهش دسترسی پیدا بکنیم. این بحث های ولایت ستیزی و ولایت گریزی رو انشاءالله بگذاریم کنار. یک نکته درباره ولایت گریزان عرض کردم، دوباره عرض میکنم، اینو اگر یه گوشه یادداشت کردید باز زیرش خط بکشید. ولایت گریزان کسانی هستند که در بحران ها به نفع ولایت ستیزان کنار خواهند اومد. عبارت بسیار مهم اینه که ولایت گریزی در بحران ها تبدیل به ولایت ستیزی هم میشه. بنده اعتقادم اینه که کربلا کسانی که امام حسین رو محاصره کردن ولایت ستیز نبودن، اینا اکثرا ولایت گریزانی بودن، یعنی نسبت به ولایت بی اعتنایی داشتن، بی التزامی داشتن، قلبا اهتمام نمی ورزیدن نسبت به موضوع ولایت. بعد اینها در یک بحران تبدیل شدن به ولایت ستیزان. ولایت گریزان در بحران ها به نفع ولایت ستیزان کنار خواهند اومد. این عبارت رو داشته باشید. حالا ببینید چقدر ساده ولایت گریزی شکل میگیره. یک، ذهنیت غلط و برداشت نادرست. ذهنیت غلطی که نسبت به ولایت هست و برداشت نادرستی که نسبت به ولایت هست، این موجب چی میشه؟ ولایت گریزی میشه. من از شما میپرسم که خداوند متعال برای برطرف کردن این ذهنیت غلط چی کار میکنه و این ذهنیت غلط اساساً برای چی پیش میاد؟ اول سوال دوم رو جواب بدم. چرا ذهنیت غلط اساساً نسبت به ولایت پیش میاد؟ چون انسان یک موجود استقلال طلبه، یه موجود خودرأیه، دوست داره خودش خدای عالم باشه و این بدم نیست. یادتون باشه در جلسات اول بحث میکردیم، میگفتیم خدا در مقابل ولایت پذیری یه استعدادی رو تو انسان قرار داده، در نظام تسخیری برای اینکه بنده ها عبد هم دیگه نشن یه خصوصیتی رو در انسان قرار داده که آدم ها دوست ندارن عبد کسی بشن. این میشه زمینه. این استعداد درونی ما که به صورت فطری همه دارن بعدشون میاد زیر بار کسی برن، این میشه زمینه. علت نیست، زمینه است که آی بشر ابتداعا اگر همینجوری بین زمین و آسمون تو رها بشی دوست نداری کسی بالا سر خودت داشته باشی. از ابناء بشر، از آدمایی که مثل تو ان. یادتون هست دیروز آیات قرآن رو میخوندیم، انا بشر و مثلکم رو چه حساسیتی باهاش داشتن. هر پیغمبری بیاد بگه انا بشر و مثلکم، چه حساسیتی باهاش میورزیدن. این طبیعت بشره. حالا اجازه بدید من یه توضیح اجمالی عرض کنم. اگر ما باید ولایت رو بپذیریم، چرا خدا ولایت ستیزی رو تو طبیعت ما قرار داده که ما دچار برداشت غلط نسبت به ولایت بشیم؟ یه کمی روزای اول اشاره کردیم، یک کمی شما این رو باید بهش دقت بیشتر بکنید. این سوال جاهای دیگه هم وجود داره. خلق الانسان من عجل، انسان از عجله آفریده شده. بعد خدا میاد میگه عجله نکن، صبر کن. خب آ خدا، تو میخوای من صبر کنم؟ چرا منو از عجله آفریدی؟ چرا منو عجول آفریدی؟ چرا اینجوری میکنه خدا؟ اذیت میخواد بکنه ما رو؟ ما رو میخواد، خب آخه آزمایش با اذیت میخواد آزمایش کنه؟ ما رو سوق مونده به یه طرف بعد میبیا اون طرف.
خب خدا داره اذیت میکنه دیگه، همون اول حداقل ما رو خونسا میذاشتی سر راه خیر و شر، بعد میگفتی حالا یکیشو انتخاب کن. تو خدای منو متمایل به راه شر قرار میدی، بعد میگی بیا راه خیر. خب یه نوع اذیت کردنه دیگه. در من ولایت گریزی قرار میده خدا، میگه عبد کسی نشو، بعد میگه حالا ولایت این آقا رو بپذیر. خب من طبیعتاً خودم رو ول کنم مخالفت میکنم. اینجوری ریشه ذهنیت غلط نسبت به ولایت پدید میاد. از همین ناحیه در ولایت طاغوت مدرن که پشت سر دموکراسی قایم شده، از همین ویژگی حسن سوء استفاده رو به عمل میارن، میان به آدما میگن هرچی دلتون میخواد، هرچی دلتون میخواد شما بفرمایید، شما بفرمایید. بعد حسابی کلا میذارن سرشون که تا پاشون میرسه کلاهه. اونها از این استعداد بشری که بشر دوست داره خودش باشه استفاده میکنن، سر بشر رو کلا میذارن، میگن شما هر کنار دریایی که مایل بودید بفرمایید، بفرمایید شما کدومشو میفرمایید. بعد تو جریان همین بفرمایید هرچی دلتون میخواد، هزار تا دل بخواهی بهت تزریق میکنه، میگه هرچی شما بخوای، هرچی شما بخوای. جالبه نیست؟ اونها ازش سوء استفاده میکنن تو مسائل فرهنگی، تو مسائل بفرمایید، تو مسائل به اساس سیاسی و اجتماعی چجوری میان میگن، میان هر رأیی که شما بدید شما باید رأی بدید، اصلا شما رأی شما بفرمایید. اونا ها صهیونیستا وقتی که بخوان از ملت غرب رأی بگیرن، بله خب ظاهرا آدم ها رأیشون محترمه، در این تردیدی نیست، ولی اگر صهیونیست به جامعه بگی که هرچی شما بگی، این داره کلک میزنه، این داره دروغ میگه. از این انگیزه استقلال طلبی آدم ها حسن سوء استفاده رو اونا به عمل میارن، ما هم اینجا دستمون مونده تو حنا، میگیم ولایت مطلقه فقیه، بیا حالا درستش کن، کی تعویل میگیره، میگیم ولایت مطلقه امیر المؤمنین، یه دفعه چی میشه؟ حتی من الان اینجا یه سوال بخونم، از سوالهای بسیار تازه است، هنوز نمش این سوال باقی مونده، از سوال روزه قبل نیست. می‌فرماید که این مطلب هنوز برای من واضح نشده که ولایت مانع استقلال انسان‌ها نیست، بلکه بالاتر تأمین است، تأمین کننده استقلال انسان است. مگر نمی‌گن الاسلام هو تسلیم؟ درسته؟ خب یعنی ولایت هم می‌خواد ما تسلیم بشیم دیگه. حالا این سوال کننده خودش آدم خوبیه، باید انسان سمعاً و طاعتاً گوش بده و دیگری در مراحل زندگیش تصمیم بگیره. ولایت یعنی این، سمعاً و طاعتاً من باید گوش بدم. اونایی که دوستدار اهل بیت هستن و ولایت، خودشون تلقی اینجوری دارن که این تلقی درست نیست. خب این تلقی میدونی؟ نه که درست نیست، یعنی درست نیست، و الا درست نیست البته، ولی درست پیچ داره دیگه، پیچ داره، آدمو میپیچونه. علت برداشت و ذهنیت غلط این پیچی که تو قصه هست. من ابتدا اون بحث نظری رو که خیلی جاهای دیگه شما باش مواجه میشید حلش بکنم. خدا در انسان یه انگیزه های بدی قرار داده، آره قرار داده، بعد با آدم میگه این انگیزه ها رو برو درستش کن، آره اینجوریه. انسان هم در خدا در انسان هم گرایش‌های بد قرار داده هم گرایش‌های خوب، بعد میگه بچه خوبی باش. پس این گرایشات چیه که ما می‌بینیم دوست داریم ولایت پذیر باشیم، دوست داریم مستقل باشیم؟ خب ببینید، بعضی‌ها ممکنه اینجوری بگن خدا در انسان دو جور استعداد قرار داده، بدی و خوبی، دو جور کشش. این حرف غلطه، خدا در ما کشش بد قرار نداده. بعضی ها ممکنه بگن که توضیح اینا مفصله، من به اختصار عرض میکنم، خودش جلسات انسانشناسانه، بحث انسانشناسانه دیگه این میخواد. بعضی ها ممکنه فکر کنن خدا در انسان گرایش های نه بد نه خوب، خنسا قرار داده، بعد به انسان گفته که بیا برو تو راه خوب. اینم غلطه.
خدا آدمو سر دوراهی قرار داده، ولی فقط گرایش‌های خوب تو آدم قرار داده. سر راه خیر و شر قرار داده، میگیم راه خیر رو میری یا خیر راه شر. بعد از پیامبر درونیمون گرایش به کارهای خیر رو قرار داده، از پیامبر بیرونی هم که دستور به راه خیر میرسه. منتها این گرایش‌های ما به سوی خوبی‌ها باید پرورش پیدا کنن، پیدا بشند. اصلا باید گرایش‌های خوبتو پیدا کنی، پرورش بدی، پیوند بزنی. هر ستاش هم پی داره، پی یکی از حروف ویژه ادبیات فارسیه، به همین دلیل ایرانی ها خیلی بلد پذیرن. استدلال روشن شد؟ درسته دیگه؟ خب پس توضیح ندن دیگه. ببینید استعدادهای خوب در خدا در ما قرار داده، استعداد بد هم در ما قرار. یک، این استعدادها باید پیدا بشن. یعنی بعضی وقتا شما این استعداد داری خبر نداری ازش. دو، باید این استعدادها پرورش پیدا بکنن. سه، این استعدادهای خوب باید با هم پیوند بخورن. درسته؟ حالا من اینا رو یه نمونهشو تو ولادت پذیری مثال میزنم. اگر بخوام نمونه های دیگرشو مثال بزنم تا فردا صبح همینجوری باید بشینی و البته تکون هم نخواهی خورد، چون اینجور بحثا خیلی جذاب، آدم خودشو خیلی خوب میشناسه، میفهمه چشه، اصلا مشکلش کجاست تو هر بحرانی. ولی خب این رو شما داشته باشید. اگر شما نخواهید استعدادهای خوبتون رو به هم دیگه پیوند بزنید، سردرگم میشید. اگر شما استعدادهای خوبتون رو پرورش ندید، سردرگم میشید. مثال، من دوست دارم مستقل باشم. خب آقای پسری که دوست داری مستقل باشی، یا خانمی که دوست داری مستقل باشی، اون گوشه دلتو نگاه کن، اون گوشه رو. آقا من دوست دارم مستقل باشم. بابا چشم، این مال این گوشه دلته، اون گوشهشو نگاه کن. اون گوشهش چیه مگه؟ نگاه کن تا بهت بگم. اون گوشه دلت نگاه کن، دوست داری اسیر یکی باشی بمیری برای یکی، دوست داری فدای یکی بشی قربون یکی بری، اون گوشهشو نگاه کن. قربون کی میخوای بری؟ فدای کی میخوای بشی؟ برای کی میخوای بمیری؟ برای کی میخوای خودتو تیکه پاره بکنی؟ نگاه کن، نگاه کن، نگاه کن اون گوشهشو ببین. توی که دوست داری مستقل بشی، یه جایی هم دوست داری اسیر ابیره کسی بشی، دوست نداری؟ آدم یکم نگاه میکنم یه نه بعد بعدم نمیگه، من هم دوست دارم خودم باشم، هم یه جاهایی دوست دارم خودش باشه. یعنی یکی باشه که فقط اون باشه، من مرده باشم، من نباشم. بمیرید، بمیرید در این عشق، بمیرید در این عشق، چون مردید بقیه شما مراجعه بکنید بگید مولانا میفرماد چی؟ در این عشق چون مردید دیگر روح پذیرید، دیگر روح پذیرید. خب ما میخواییم زنده باشیم. بله، ما هم دوست داریم زنده باشیم، هم دوست داریم مرده باشیم. پس ببینید ولایت گریزی مال یکی از بخشهای روح انسانه، یکی از بخشهای روح دیگر روح انسانم چی میشه؟ اونجایی که تو دوست داری برای یکی بمیری. آقا من دوست دارم با اراده خودم. بله دوست داری با اراده خودت زندگی کنی. اون ورش رو نگاه کن، اون گوشه دلتو نگاه کن، اون گوشه رو میگم، اون گوشه اونجا رو دیدی؟ دوست داری یکی دیگه فرمان بده از تو به یک اشاره، از من به سر دویدن. اونا رو بعد چی میگی؟ به این ترانه خونا بعد چی دارن میخونن؟ برای بابایا میخونن، اونا هم برای آدما دارن میخونن دیگه، اونا هم دارن میخونن دیگه. آره حاج آقا راست میگی، ما اصلا فکرشو نکردیم، چه قدبازی بی خود در آورده بودیم. ما هم دوست داریم ارباب باشیم، هم دوست داریم برده باشیم. آواره کلا. پس اول رفتیم یک استعدادی را پیدا کردیم. یک، دو، این استعداد فدا شدن
برای او بودن، او ای که نمیدانیم فعلا کیست، این استعداد رو در خودت پرورش بده ببینم. اول پیدا کردیم، بعد محله چی؟ پرورش. این استعداد رو پیدا کنیم. دوست داری فدای کی بشی؟ دوست داری برای کی باشی؟ حاجا خیلی ممنون، خیلی ممنون، ما دستمون گرفتیم. در نرو بابا، کجا داری میری تو کوچه؟ الان یه حرف رو گرفتی رفتی تو کوچه، وقت میری رفیق بازی کوچه‌ای پیدا میکنی، برای اینو اون میمیری، یکی برای لبخند بزنه قش میکنی میفتی کنار دیوار براش. صبر کن، نصف کلام ما رو گرفته در میره. حاج آقا میخوایم بریم بمیریم برای یکی. بشین اینجا، تو کم بوده محبت داری که میخنده قش میکنی، بشین اینجا از بقیهش رو صحبت کنم. اولین استعداد تو خودت پرورش بده، ببین برای کی میخوای بمیری. یه وقت نمیری بعد خاکت دارن میکنن، بگی آقا قبول نیم، من پشیمونم، این کی بود من براش مردم، اشتباه شد. صبر کن ببینیم برای کی باید بمیری. انسان از خودش وقتی سوال میکنه دوست داره حرف یکی رو مطلق گوش بده، ولی اون کس دیگه هر کسی نیست، اون کس دیگه هر ام قمری. ام قمر یه اصطلاح عرفانیه، هایاتون باشه، ترجمه فارسیش میشه چی؟ آره، یه هر کسی که نمیتونه برای ما چی بشه که شاخ در بیاره بیاد برای ما مثلا چی بشه. لذا تو این فیلم ها خیلی فریب میدن انسان رو سر این استعداد. این استعداد یه استعداد ویژه است، آدم دوست داره فدا بشه، برا باشه، برای کسی باشه. این استعداد یه استعداد ویژه است، میان آدم ها رو گول میزنن تو این استعداد رو بیا اینجا صرف کن. بعد اینقدر فیلم رو شروع میکنن با رنگ و صدا و داستان و حادثه و اینا که همه خام میشن، فکر میکنن عشق یعنی اونجایی که انسان دیگه دوست داره خودش برای کسی باشه، نه کسی برای خودش. یعنی همین اتفاقات دم پیتی که تو کوچه پس کوچه آبی افته. مرحله سوم، پیوند بزنیم. استعدادهای خوبمون رو با همدیگه چیکار کنیم؟ پیوند بزنیم. شما مگه دوست ندارید به کمال برسید؟ بله، به کمال رسیدن رو پیوند بزنید با برای کسی بودن، پیوند بزنید با مستقل بودن. این ستا رو که به هم دیگه پیوند بزنید، میدونید چی میشی؟ میشی مالک اشتر، میشی سلمان فارسی. دنبال امیرالمومنین علی علیه السلام راه میرفت، آقا برگشت دید جای قدماش نیست، جای قدمای یه نفره، عزم خان جای قدمای سلمان یعنی نیست. فرمود سلمان تو از کجا راه می اومدی؟ جای قدمای تو چرا تو بیابون نیست؟ گفت آقا من دیدم دارم راه میام، قدمامو اندازه قدمای تو بردارم. این همه دلبستگی، این همه وابستگی هست، کمال هم در اوج هست، معرفت هم در اوج هست، استقلال هم در اوج هست. لذا من اگر عرض می کنم که اهل بیت برای استقلال بخشیدن به ما اومدن، اهل بیت فقط بلدن، چون اونا انسانشناس های بسیار ماهری هستن، بسیار عالی، بلدن چجوری ما رو به سمت خودشون بکشونن که اون استقلال ذاتی ما از بین نره. احکام اسلامی ولایت رو یک جوری سوق میده، ولایت رو یک جوری به اصطلاح وادار میکنه که دیگران رو اداره و هدایت بکنه که به اون استقلالشون لطمه نزنه، ضمن استقلالشون به یه وابستگی میرسن. ضمناً اهل بیت هم در وابسته کردن افراد به خودشون و در کشیدن نتایج این وابستگی به هیچ وجه افراط نمیکنن. از ابوالفضل العباس تربیت شده تر برای ولایت پذیری میخواد تو دنیا پیدا بکنید یا نه؟ به خدا قسم اگه کسی بگه که از ابوالفضل میشه بهتر ولایت پذیر پیدا کرد، میرم شمشیر ذوالفقار علی ابن ابی طالب رو میارم دو نیمش میکنم. بابا امیرالمومنین از قبل از ازدواج کردن با مادر ابوالفضل العباس نقشه کشیده یه بچه شجاع مدافع حسین داشته باشه. آدم های معمولی برای بچه هاشون نقشه میشن، بچه هاشون آدم حسابی بار میان. امیرالمومنین داریم ازش صحبت میکنیم، بچه تربیت کرده تو بغل خودش، از کوچیکی با محبت حسین عجین شده روحش، هوش و ذکاوت و درایت و معرفت بسیار بالای ابوالفضل العباس.
وقت شما نگاه کنید این ابوالفضلی که اسیر حسینه، دلباخته حسینه، ابا عبدالله حسین شب عاشورا صدا میزنه عباسم اگه میخوای بری برو، من مانعت نمیشم. استقلال میده یا نمیده؟ استقلال میده. یعنی سعی نمیکنه یه جوری ابوالفضل رو تو رو دروازی بندازه. اگر تو رو تو رو دروازی بندازه یعنی استقلال تو رو گرفته. تو رو دروازی اجتماعی بد. یه وقت شما میری حرم امام رضا، میگه امام رضا من شرمندم گناه کردم، این یه حرف دیگه است. شرمندم گناه کردم، تو از سر معرفتت شرمنده ای. امام رضا تو رو خجالت زده نمیکنه. الان شما برو نرو هر کاری بکن چی نمیگه. شما اصلا معرفت خودت شرمنده میشی، اون یه بحث دیگه است. امام رضا کسی رو توی خجالت نمیندازه ازش کار بکشه. ابوالفضل میخوای بری برو. اون وقت از یه طرف دیگه اینجا استقلالش رو رعایت میکنه، از این بالاتر استقلال میدهد. یعنی چی؟ آقا آدم ها چجوری استقلالشون از دست میره؟ کم بوده محبت داشته باشن. گفتم اگه وسط بحث بری بیرون کم بوده محبت داشته باشی که لبخند بزنی قش میکنی میفتی کنار خیابون. خب کم بوده محبت اگه کسی داشته باشه چی میشه؟ استقلال عاطفیشو از دست میده. امام حسین اینقدر به ابوالفضل محبت میکرد، محبت بجا، که ابوالفضل سیراب بشه از محبت، گشنگدایی محبت کسی نباشه. خیلی رموز ولایت پیچیده است. یکی از دوستان سوال خوبی کرده بودن، گفتن شما چرا هر موقع بحث از ولایت میکنید میگید ببینید چقدر بحثش لذت بخشه؟ به این دلیل که من وقتی که بحث از ولایت میکنم خیلی از چین و شکناش رو شروع میکنم به دیدن، تا اون آخری که چشم من میبینه سعی میکنم به دیدن، میبینم اوج هنرمندی و خلاقیت برای ایجاد زیباترین داستانهای انسانی در مراوده دو نفر با یکدیگر رو ولایت داره که با یه انسان چجوری برخورد کنه که این آدم نه علکی وابسته بشه، نه زیادی وابسته بشه، نه برمه، همچنین دقیق اوج ظرافت رو در برخورد با دیگران شخص ولی الله الاعظم داره، شخص ولایت داره. ولی بقیه با کله میرن تو شکم هم دیگه، یا میزنن اعصاب هم دیگه رو خورد میکنن، یا میزنن چکار میکنن، میادین محبتی رو یه جوری زیادی بیجا نابجا تسخیر میکنن که فضولی تو زندگی هم دیگه میشه. خیلی حساسه آدم ها چگونه با هم دیگه برخورد بکنن. ولایت تنها انسانی است که خدا بهش این انسان شناسی رو داده، خدا بهش زمینه های تسخیر هم داده، اما با زیبایی جلو میاد. خواهش میکنم زیبایی ولایت رو خواستید، برید تو نخ رابطه خودتون با امام زمان، برید تو نخ رابطه خودتون با امام رضا، اونجایی که بهت بی‌اعتنایی میکنه، اونجایی که درو به روت میبنده، اونجایی که درو به روت باز میکنه، اونجایی که میاد حالتو میپرسه، اونجایی که از دیگری میاد حالتو میپرسه، اونجایی که با واسطه بهت غضب میکنه، اونجایی که بی واسطه بهت دقیق داره باهات کار میکنه. زیبایی هاشو خواهید دید. شما اگر در این زیبایی ها دقت کنید که دیگه حالا اینا فراتر از این کلاسه، باید این آموزش ها رو آدم داشته باشه، بعد شروع بکنه به تماشای این زیبایی ها، این آگاهی ها رو باید آدم داشته باشه، بعد شروع بکنه به ترسیم کردن و به تصویر کشیدن. سوال ویژگی اول رو عرض می کردم، علت ولایت گریزی چیه؟ ذهنیت غلط، برداشت نادرست از ولایت. این برداشت نادرست از ولایت رو چی عامل میشه؟ وضعیت طبیعی ما. وضعیت طبیعی ما وگه ولایت گریزیه؟ نه، بعضن وضعیت طبیعی ما به ولایت گریزی منجر میشود اگر ما همه گرایش های خودمونو پیدا نکرده باشیم، اگر همه گرایش های خودمونو پرورش نداده باشیم، اگر گرایش هامونو با همدیگه پیوند نزده باشیم، اون وقت تبدیل میشه به ذهنیت غلط. خب غیر از ذهنیت غلط عوامل دیگه چیا هستن؟ اونا رو دیگه زیاد توضیح نمیدم. رفتار ناصحیح بعضی از پیروان ولایت. بله اهل بیت خیلی حساس بودن. کنون لنا زینا، زینت ما باشید. یه عده اومدن خدمت آقای امام رضا علیه السلام، گفتن ما از شیعیان شما هستیم. آقا سه روز راهشون نداد. گفتن آقا حداقل بگید ایراد، بفرمایید ایراد ما چیه. یه بار گفتن آقا ما از دوستان شما هستیم، آقا راه داد. فرمود چرا میگید ما شیعه ایم؟ شیعه سلمان و ابوذر بود.
شیعه مرتبه بسیار بالاییه. یه داستانی رو هم برای شما بگم. یه چند نفر از دوستان خوب امیرالمومنین اومدن دور امیرالمومنین رو گرفتن، قاطی هم داشتن تو جمعیتشون، دوست داشتن حضرت امیر رو. حضرت از خونه اومدن بیرون، ظاهرا در کوفه بوده این داستان. حضرت از خانه اومدن بیرون، این دوستانشون رو دیدن، فرمودن بفرمایی. گفتن چی آقا اومدیم؟ ما دوستان، ما شیعان شما هستیم، اومدیم خدمت شما برسیم. آقا فرمود من علائم شیعه رو تو شما نمیبینم. خب بعضیاشون شاید بهشون برخورد، بعضیشون خب براشون اهمیتی نداشت، بعضیشون براشون مهم بود. یکی از اون کسانی که این حرف براش خیلی مهم بود آقای حمام بود. آقای حمام برگشت گفتش که یا امیرالمومنین، میشه اوصاف اون شیعیانی رو که میگی شیعه تو هم برام تعریف کنی؟ آقا فرمود نمیخواد. دل گرفته مولا رو نگاه کن. نه نمیخواد. اصرار کرد، قسم داد، آقا خواهش میکنم، تمنا میکنم بگو. آقای کمی حمام رو نگاه کرد، یه نصیحت کوچیک کرد، حمام دست بر نداشت، بعد شروع کرد. فرمود پس بشینید تا بگم. نشستن تو مسجد پیغمبر، دو قدمی خونه، تو مسجد کوفه، دو قدمی خانه امیرالمؤمنینه. نشستن، آقا شروع کرد. چند نفری نشسته بودند و آقا شروع کرد اوصاف متقین رو بیان کردن. گفت و گفت و گفت و گفت تا حمام که خیلی اصرار کرده بود، خیلی بهش برخورد بود. آقا من چرا نباید شیعه باشم؟ چرا نباید؟ من شیعه تو چه علامتی داره؟ یه دفعه یه ناله‌ای کشید و در همون ناله قش کرد و مرحوم شد و به دیار ابدی شتافت و هر تعبیری که می‌خوای بکنید. در مسلخ عشق جز نکورا نکشن، خوبی‌های آقای حمام به جایی رسیده بود که در شنیدن اوصاف شیعه مرد و جان داد. و چه مرگ شیرینی. رفتار ناصحیح برخی از پیروان ولایت موجب رماندن دیگران از ولایت میشه. مگه شما فکر کنید هر کسی بلند شد گفتش که من طرفدار ولایتم، این ولایت استثنا داره خدمت میکنه؟ نه، خیلی باید رو خودش کار بکنه، خیلی سخته به خدا قسم. بگذارید دیگه سخنرانی نکنم. عامل دیگه ولایت گریزی چیه؟ اینا همون عواملی، یعنی زمینه‌های اون حجمه‌هایی است که دفعه قبل مطرح کردیم. دون همتی و بلند نظر نبودن. آقا کسی که یه دونه خونه میخواد، یه دونه اسب میخواد که اگه یه الاغم بهش بدی راضیه، با همونم روز قیامت محشور میشه و فرقی براش نمیکنه، و یه دونه نمیدونم یکی دو سه تا چیز دو تو دنیا میخواد، این ولایت به چه دردش میخوره؟ این اصلا باید بگه ببخشید این دین چی میخواد از جون ما؟ این باید بیاد از دین ابراز بیزاری و تنفر بکنه. دون همتی و پست همتی و بلند نظر نبودن موجب میشه که آدم چه احساسی پیدا بکنه نسبت به ولایت. من الان از همین الان یه امتحان بگیرم، شنیدم مثل اینکه دوستان میخوان روز آخر امتحان بگیرن، همین الان امتحان میگیرم. قبلا توی صحبت‌های البته گفتم آماده باشید سوال بنده رو جواب بدید. اینا سوالای مقدماتی، نمره امتحانی به یه دلیل دیگه میخوام بهتون بدم انشالله. سوال مقدماتی، شما بیشتر از نماز خوندنتون از دینداریتون ثواب میبرید یا یاران امام صادق علیه السلام که امام صادق رو میدیدن؟ احسن. مرحله اول قبول شده که تو کنکور شرکت کنی، اینا کنکور نیست. یاران امام صادق علیه السلام بیشتر پیش خدا از نماز روز خوندنشون، عبادت کردنشون پیش خدا عزیز میشن یا یاران آخرین امام در زمان ظهور؟ اکثرا که تو کنکور شرکت نمیخواید بکنید که. یاران امام صادق علیه السلام. سوال دوباره میگم، شما بیشتر اون سوال اولی هم بگم کمک بگیرید ازش برای سوال دومی، شما بیشتر اجر میبرید آدم خوبی باشید یا یاران امام صادق که امام صادق رو دیدن؟ شما. چرا؟ چرا شما؟ ندیده ایمان آوردید دیگه، درسته؟
یاران امام صادق عبادت هاشون بیشتر قیمت داره یا یاران آخرین امام بعد از ظهور؟ بله، امام صادق علیه السلام. چرا؟ چون امام صادق علیه السلام قریب بودن، آخرین امام قریب که نیستن که. تو یار آخرین امام بشی هیچی، چند تا ایالت زیر دستته، اونجا باید کتک میخوردی و صدادم در نمیامد و تقیه میکردی و مظلومیت تحمل میکردی. سوال دیگه، با کمک با ارفاق بود و الا اول داشتی نیستی دیگه. شما سوال نمیخواد بکنم، این خیلی بلدید، خودم جواب میدم. شما پس از یاران آخرین امام هنگام ظهور شما از آخرین امام هنگام ظهور چند برابر بیشتر اجر میبرید از عبادت و دینداریتون؟ دو برابر دیگه. حالا حداقل طبق همین محاسبه میخوایم همینجوری بگیم، نمیخوایم که اندازه گیری بکنیم سانتی متری. دو برابر، چون شما از یاران امام صادق یه برابر افزایش دادید، اونا هم از یاران آخرین امام یه برابر افزایش دارن، میشه چند؟ دو برابر. خب چرا میخواید آقا امام زمان بیاد که اجر کاراتون کم بشه؟ کم نمیشه؟ سوال دوباره تکرار کنم. سوال که سخت میشه، دقت فرمودید، سوال که سخت میشه باید دوباره تکرار کرد. آها، صدا قطع شد. بله، دقت بفرمایید. شما که الان اجر عباداتتون دو برابر نسبت به زمان ظهور هست، چرا میخواید ظهور رخ بده؟ اجرش دو برابر میپد، برای چی داری کار میکنی؟ نه یاد دیگه، بهتره که اینجوری که آدم باید بلند نظر باشه. اینو من نمیفهمم، خیلی سخته. یه کلمه سا، آدم باید بلند نظر باشه. میدونی تو داری از بهشت خودت میگذری ها، اینقدر بلند نظر، ایول. این فقط پاسخش ایوله که مخفف ایولاهه. ولایت پذیرا باید چی باشن؟ بلند نظر باشن. اگه کسی بلند نظر نباشه، ولایت میخواد چی کار؟ ولایت میخواد چی کار؟ اگه کسی دون همته، ولایت میخواد چی کار؟ اگه کسی به حد اقل قانعه، ولایت میخواد چی کار؟ یه جورای دیگه مثال بزنم. آقا شما یه ویلا داشته باشی تو شمال، یه دونه خونه داشته باشی تو تهران، یه دونه خونه داشته باشی تو مشهد، یه پول هواپیما هم داشته باشی که تابستونا به هر نقطه از جهان که خواستی بری و احیانا اجاره هر هتلی رو در دنیا داشته باشی، شغل آبرومند خوبی هم داشته باشی و بچه‌هات هم بچه خوبی باشن و خودت هم آدم خوبی باشی، واقعا دیگه به این سادگی میگه امام زمان ابن الحسن آقا بیا ما بیچاره ایم در فراغ تو؟ نه، بگید نه دیگه، جوان مرد باشید. نمیگید دیگه بابا، نمیگید دیگه. یعنی شما قوانم حسابی هستید؟ البته هستید انشالله، میگید. ولی میخوام با این معنا توضیح عرض بکنم که ولایت پذیری که چه عرض کنم، ولایت طلبی همت بلند میخواد. این حالا مثالای متعددی داره. اگر امیرالمومنین حکومت میکرد و حکومتش رو اذیت نمیکردن، عالم رو در اختیار دین اسلام قرار میداد. حالا اینو شما برو به مردم کوفه بگو، میگه عالم میخوام برای چی؟ ولمون کن تو رو خدا، اصلا یه رو درک نمی کنه. از امام صادق پرسیدن که اگر ما یاران شما اجرمون بیشتر از یاران آخرین امام، پس چرا ما بخوایم که آخرین امام ظهور کنن؟ امام صادق علیه السلام فرمودن به دو علت، یکی به علت محبت به حق، یکی به علت محبت به خلق. آدمایی که اگه امام زمان نیاد دیندار نمیشن چی؟ اون حقی که ناشناخته است چی؟
امام زمان علیه السلام باشه و ناشناخته باشه، من نمیتونم تحمل کنم. آقا تو بهشتت میاد پایین، مرتبتت میاد پایین، اگه آقا امام زمان بیاد ارزش تو میاد پایین، اشکال نداره؟ بگه آقا ارزش من به چه دردی تو عالم میخوره؟ حیف نیست این وجود نازنین رو نشناسن؟ عزیزون علی ان ابکیک و یخذلک الورا، من برام سخت مردم به تو اعتنا نکنن، من نمیتونم تحمل کنم، من باید همه تو رو دوست داشته باشن. خب این حرف رو اگر کسی واقعا بزنه، یواشکی گوشتون رو به کسی نگید، قول میدید به کسی نگید من در گوشه سیرتون بگم؟ اگه واقعا یه نفر از اینقدر از خود گذشته بشه، بهش که ابن الحسن من تو رو بالاتر از بهش جهنم خودم میخوام، گرچه بهش جهنم ضروری توجه بهش هیچ تردیدی نیست، ولی ابن الحسن حساب من با شما اصلا فراد ورای این حرف هاست، من نمیتونم قربت تو رو تحمل بکنم، یواشکی بهتون میگم، خدا یواشکی حسابشو کم نمیکنه. میگه باشه، با اینکه آقات هست، ولی همون اجری که دوران غیبت بدین دادم الان بهت میدم. استدلالای این موضوع فراوانه، بگذارید بگذاریم. کیا قیمت عبادتشون زمان امام زمان کمتر میشه؟ اون کسانی که اگه امام زمان نمیومد آدم حسابی نمیشده، اگه امام زمان قدرت پیدا نمیکرد آدم حسابی نمیشده. اونایی که آدم حسابی هستن 20، یعنی آقا امام زمان علیه السلام بیاد و فرقی نمی کنه، واقعا فرق نمی کنه. همینه، لو کش فلقتا در موردشون هست، اونا ولایت پذیران عجیبی هستن. دون همتی و بلند نظر نبودن این موجب میشه که آدم ولایت پذیر نشه، ولایت گریز بشه. عدم اعتماد به امر خدا عامل دیگر ولایت گریزیه. مطمئن نیست آقا واقعا با ولایت درست میشه؟ آخه من آخه آدم که عقلش رو نمیده دست برنامه الهی که، گوش میدید آقا من اصلا کفر میگم شما اصلا ناراحت نمیشین، با من فکرم الان خیلی بهتون بر میخوره، دوباره بذارید یکمی کفر بگم. بابا آدم که عقل خودش رو نمیذاره تعطیل کنه بره یه کاری که خدا بی حساب کتاب یه حرفی زده، حس سرم که آدم در نمیاره، عقلش نمیرسه درک کنه امر خدا رو، ایمان و اعتمادم به امر خدا نداره، عدم اعتمادش به امر الهی موجب میشه که ولایت گریز بشه. بذارید شهر ندم والا به بحث اصلیه، به بحث دیگری که اصلی هم اصلیه اونم اصلیه نخواهیم رسید. عدم اعتماد به امر خدا رو یه مثال دیگه براش بزنید، یه مثال دیگه بزنید، نه شما بزنید، هر کدوم میشه خودتون این مثال بزنید. آدم ها اعتماد نمی کنن به امر خدا، تخطی از امر خدا میکنن. مثال های فردی میتونید بزنید، مثال های اجتماعی میتونید بزنید. خیلی راحت نماز میشه، میگه من کار دارم، حالا این کارم عقب میفته. ببین اعتماد کن، نماز تا اول وقت بخون. اعتماد نه، حالا من نمازم اول وقت بخونم، نه خدا هست حالا دیر میشه این کارم خراب بشه چی؟ بابا تو حالا اگه خیلی واجب بود حرفی نیست، ولی اگه خیلی واجب نیست اعتماد کن به حرف خدا، خدایی که میفرماد الان اذان بگو دنیا دست اونه. نه بابا تو رو خدا من خود کارامو بسپارم دست خدا، نمیشناسم مثلا کی هست خدا، کجا هست، چه جوریه، وقت نه ولمون کن تو رو خدا، نمیشه اطمینان کرد، بذار ما خودمون به کار خودمون بچسبیم. خیلی راحت عدم اعتماد به امر خدا خیلی راحت رخ میده، فراوانیشو ببینید. دیگه چی؟ عدم اعتماد به امر خدا، سوء ظن به ولی خدا، سوء ظن به ولی خداوند متعال. آقا من میشه کسی سوء ظن به علی ابن ابی طالب داشته باشه؟ ریشه های سوء ظن آدمای عوام، نه حسودا، حسودا که عنودن عناد دارن، آدمای معمولی چرا باید سوء ظن به علی پیدا بکنن؟ که حضرت زهرا در اون خطبه ای که اون روز من خدمت شما عرض کردم تشبیه شطور داشت سوء ظن مردم رو برطرف میکرد نسبت به علی ابن ابی طالب، ریشه های سوء ظن به ولی خدا را توضیح دهید. هر کی بلده دست شما بلند کنه توضیح بده ببینم. علی ابن ابی طالب، علی ابن ابی طالب ها،
هیچ که توش خلاف ندیده، دیدن علی رو با چشمای خودشون، دقیقا به دلیل اینکه علی آدم خوبیه سوء ظن بهش پیدا میکنن. و چرا سوء ظن پیدا کنن؟ یعنی چیشو نمیفهمن؟ خب من کارشو نمیفهمم، خب چرا سوء ظن پیدا کنم؟ نادونی علت سوء ظنه؟ یه دونش فرمودن امیرالمومنین چون به خودش سخت میگرفته، اینا میترسن که علی به اینا هم سخت بگیره، بهشون میگه نون خوش باید بخوری. امیرالمومنین بازوی حیدریش دست خیلی قوی داشته، مچ باریک، مچ پای باریک، که گاهی از حضرت علی سوال میکردن که آها شما با این چجوری، شما حالا دیگه من جزئیاتش توضیح ندم، اینا بحثای ورزشکاریه، شما زیاد دخالت نکنید، اینا به قهرمونا مربوط میشه. آقا خیلی مچ دست قوی داشتن، نونی میخوردن که این نون رو باید با زانوشون میزدن محکم این نون خشکیده بشکنه بتونن بخورن. وقت انقدر با آب دهان خودشون باید نون رو نگه میداشتن تا نرم بشه. این علی ابن ابی طالب رو میدیدن میگفتن وای این اگه رئیس بشه اصلا این ما رو میکشه گشنگی. یکی از ریشه های سوء ظن زهد خود ولی خداست. شما میدونید اینو؟ شما چه بچه های خوبی هستید، نه به درد مثال من نمیخورید. شما اگه برید مقام معظم رهبری زهد مقام معظم رهبری رو ببینید خوشتون میاد، میگی به به چه آدم خوبی، چون متاسفانه آدم های خوبی هستید. ولی کسی یه ذره سر گوشش بجنبه، یه ذره دل خراب باشه، این اگه زهد مقام معظم رهبری رو ببینه بعدش میاد از آقا، میگه آقا ما با ایشون رفیق نشیم، رفیق بشیم پدرمون در میاد، باید سخت زندگی کنیم. سوء ظن به ولی خدا یه علتش اینه. علت مهمترش رو بفرمایید. علت مهمتر از اینم داریم بفرمایید. نبود باور نیست چی نه علی رو باور میکنن، علی رو خوبیاش رو باور میکنن. نه خب اوناشو هیچ، اون بحث دیگری است که ما باور نمی‌کنیم امیرالمومنین با یه مقدار نون خشک، اتفاقا به امیرالمومنین هم عرضه می‌داشتن میگفتن آخه شما با نون خشک با یه مقدار آب همیشه هم که روزه‌ای چیزی هم که نمی‌خوری، پس تو جنگا چجوری شما اینجوری دوندگی می‌کنی؟ ضعیف می‌شی. به علی میگفتن ضعیف می‌شی به امیرالمومنین. آقا می‌فرمود درختای تو بیابون که کمتر آب بهشون میرسه دیدید چوباشون چقدر محکم‌تره؟ من هرچی کمتر میخورم قوی ترم هستن. خب اینا توضیح میده حل میشه چرا سوء ظن به امیرالمؤمنین پیدا بکنن. جایگاهشو پیش خداوند، نه این نیست، اینا میتونن باور کنن، میتونن باور کنن امیرالمؤمنین پیش خدا خیلی عزیزه، ولی به عنوان ولی نمیتونن او رو رفیق خودشون بگیرن، تکیه بهش بکنن به عنوان سرپرست. سوء ظن دارن به یه دلیلی، نه حسادت که قبلا عرض کردیم، غیر از حسادت سوء ظن. ببینید ما میخوایم بگیم حسادت، میتونیم بگیم حسادت دیگه، گفتیم سوء ظن. سوء ظن برای چی پیدا میکنن؟ ترس. چرا بترسن ازش؟ ببینید بذارید من توضیح بدم، اجازه بدید من عرض بکنم خیلی راحت. شما فرض بفرمایید که حالا امیرالمومنین در مقام امامت، ما هم که دیگه هزار سال بعد از ایشون به دنیا اومدیم، تصور میکنیم حضرت علی هزار سال از ما بزرگتره، درسته؟ شما فرض کنید واقعا همسن و سال علی هستید، فرض کنید همسن و سال امیرالمومنین هستید، در زمان حضرت علی به دنیا اومدیم، مثل طلحه و زبیر، مثل خیلی های دیگه آدم های خوب، مثل عمار، سلمان که حالا بزرگتر هم بوده سنش، مالک اشتر که کوچیکتر بوده سنش، مثل خیلی که همسن و سال از امیر بودن، مثل ابن عباس. فکر کنید همسن و سال امیرالمومنین بودید، اگر خیلی آدم خوبی نباشید نمیتونید با حضرت علی رفیق بشید. چرا؟ چون حضرت علی خیلی راحت، من به شما بگم وقتی با شما رفیق بشه، با شما رفیق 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 نمیشه، همیشه رفاقتش با شما مشروطه به چیه؟ به خدا. امیرالمومنین با کسی رفیق بازی به این معنا که خدا رو دور بزنه کنار بذاره نداره.
شما میدونی علی هیچ وقت رفیق تو نخواهد شد. رفیق تو به چه معنا؟ رفیق تو به این معنا که حتی حاضر بشه خدا رو به خاطر تو بذاره کنار. اصلا و ابدا سرت هم تا گوش میبره. اگه لازم بشه. اینجوری نیست که رفیق بشه ببینی که نه دیگه حالا رفیق شدیم بیا یه زیر سیبیلی رد بکنیم. وقتی که یکی از دوستانش رو شنید شراب خورده آوردن رسوا شده بود، البته امیرالمومنین هر کی عرق میخورد که نمیرفت مثلا بزندش، که رسوا شده بود، اومده بود عربده کشی کرده بود، محرم زون، ادعای دوستی امیرالمومنین هم میکرد، آورد شلاق بزنه. قوم و قبیلش گفتن بابا این یه عمر برای شما سربازی کرده، آخه این همه چیش گذشته به خاطر حالا یه غلطی کرده به خاطر رفاقتش. آقا فرمود رفاقت ما نداریم، بخوابی من خودم میزنم. خب اون زد، طرف بلند شد آقا رو نگاه کرد، گو همینه؟ آقا فرمود خب همینه دیگه، چکارش کنم؟ گفت پس من رفتم سمت معاویه. وقتی رفت سمت معاویه انقدر معاویه خوشحال شد، جلسه گرفت، همایش گرفت، ایشونو به عنوان سخنان همایش دعوت کرد، مردم رو جمع کرد. انقدر خود معاویه اول بد و بیراه گفت، این آقایی که رفیق امیرالمومنین بود گفت حالا تو به امیرالمومنین بد و بیراه بگو. یه دفعه به رگ غیرتش برخورد، بغض گلوشو گرفت، گفت نامرد معاویه، علی منو زده، ولی علی آغاز من غلط کردم اومدم اینجا، ولی اومدم دیگه چه کاکی به سرم بریزم، کسی نمیتونه علی رو تحمل کنه. علی رفاقت سرش نمیشه. به معنای چی رفاقت سرش نمیشه؟ به معنای لاتولوتی کلمه ها، که به خاطر رفیق باید از دینت بگذری. شما قبول دارید عوام آدمای سطحی، آدمای کمی تا قسمتی نیمه بد، اینها اگر کسی بیاد باشون رفیق بشه بگه من رفاقتم با تو مشروطه به رفاقت خداست، هیچ وقت اعتماد مطلق نمی کنن به این رفیق. قبول داری؟ امیرالمومنین با همه به همه محبت میکرد، بله همه رو دوست داشت، به همه مهربان بود و واقعا هم مهربانیش فوق العاده بود. شما در مامان و باباهای خودتون این رفاقت رو پیدا نمی کنید. اما ابروی غضبناک امیرالمومنین هنگامی که کسی عصیان الهی رو انجام میداد و لازم بود تنبیه بشه، کی در مقابلش تاب می آورد؟ رضا سوء ظن به ولی خدا پیدا می شد. لا اله الا الله، منافقین می گفتن علی رو با یه من عسل نمی شه خورد، اینقدر تلخه. دیگه منافقین علنی می گفتن. لذا من به شما بگم مردم کوفه علی رو دوست داشتن، براش گریه میکردن که این علی فرقش در محراب شکافته شده باشه. ترسا دیگه از علی میریخ، حالا دیگه فقط دوستش داشتن. چرا برای ما آقای امام زمان نمیاد؟ چون ما معلوم نیست، همون امتحان ندادیم. امتحان دادیم؟ چقدر باید بری حسین بگی تا مطمئن بشی؟ من میترسم وقت نشه دیگه تو این یکی دو روز اون سوالهای بسیار مهم دوستان رو جواب، که خیلی هم بیشتر از هر سوالی، که ما چیکار کنیم به اوج ولایت پذیری برسیم. اون سوال رو انشالله روزای دیگه جواب میدیم. سوء ظن به ولی خدا. ولی خدا با کسی پسرخاله نیست. یه مثال از هست امام بزنم؟ میخواید نزنم بحث رو برم جلو؟ پس باید یه صلوات خط بفرمایید. بی ادبی نباش، بنده تا مجبور نشم آب نمیخورم. ما یه وقت فکر نکنید بنده بعد نشستم اینجا و اینا. نه ببخشید. یکی از دوستان حضرت امام از اهالی دفتر حضرت امام تعریف میکنه که من اومدم به حضرت امام عرضه داشتم که امام میخوام برم حج، اجازه میفرمایید؟ امام پایش بود اجازه چیه؟ میخوای بری حج؟ برو دیگه. خب امام خداحافظی میخواستم بکنم. اگر امام میفرماد که ابی نداره برید، ولی من خوشحال نمیشم بشنوم شما رفتی حج. آقا میخوای نرم؟ پس نه برو بمونم. من بمون، هر کاری دلت میخواد بکن. آقا شما نظرتون؟ من نظرم همین گفتم، خوشحال نمیشم شما بری. ساکشم بسته، میخواد عصری پرواز کنه بره. میگه هر چی با خودم کردم که خدا برم این سفر حج و نرم. من حرفی ندارم بری، پس برم دیگه. امام که مخالفت نکرد.
نه امام همین که فرمود من خوشحال نمیشم، خب نرم دیگه، نرفتم، آخرش نرفتم، دل زدم به دریا و گفتم به خاطر دل حضرت امام انگار یک کمی امام بیشتر خوشحال میشه بمونم. فرداش نرفتم حج و هر چی تو دفتر نامه میخواستن به حضرت امام بدن حضرت امام امضا بکنه، من میگفتم نامه رو بدید من ببرم که نشون بدم امام من نرفتم، آه من بچه خوبی هم اینا. میگه من هر چی اون روز خدمت امام رسیدم نامه دادم آقا امضا کرد، امام بله من نرفتم، بله بله من فردا میارم. یعنی تو مطمئن باش من دیگه نمیرم. هر چی گفتم امام یه ذره به من اعتنا نکرد. لوس بازی نداریم، داریم نداریم. میتونه این بحث ارتباط پیدا بکنه به بحث چی؟ به بحث دلفین، درسته؟ من ماهی باید بدم؟ برو دیگه وایسته میخنده جلو من که چی؟ رفقا من دارم چیکار کار خوب میکنم؟ لو میدم ولایتو؟ آقای نگو اینا رو یه جوری شیره به مال سر مردم، بالاخره ولایتو دوست داشته باشن اینا دیگه، درست بشه. بابا چرا آخه من از دور یه تعریفی بکنم یا نزدیک بره اینجوری نبینه چی؟ آخه شما فکر میکنید این مردم کوفه مثلا مغز چی خورده بودن که امیرالمومنین رو اینجوری تنها میذاشتن؟ والا اونا آدمای معمولی بودن، تو هم نباید آدم معمولی باشی. آدم معمولی باشی بله با این حرفا فرار میکنی، ولی باید بفهمی اونا چرا علی رو تنها میذاشتن. سوء ظن به ولی خدا، یه جورایی میشه گفت امیرالمومنین اهل رفیق بازی نبود. گرچه یه جورایی میشه گفت بزرگترین رفیق باز عالم علی ابن ابی طالبه. حالا یه مثال براتون بزنم از این طرفش، دلم نمیاد امروز روز امام رضا علیه السلام، دلم نمیاد فقط اون طرفش رو بگم. امام رضا فقط ببین با مهمونای من ببین چجوری صحبت کردی، اون طرفش رو نگفتی. کمیل نشسته بود پای سخنرانی امیرالمومنین، حضرت برگشت به کمیل یه لبخندی زد. کمیل سوالش این بود، گفت آقا میشه دعای حضرت خضر رو به ما یاد بدی؟ حضرت برگشت به کمیل یه نگاه کرد فرمود بله که میشه آقای کمیل، زیاد همنشینی تو با ما، زیادی همنشینی تو با ما، این که تو با من زیاد هم نشینی میکنی، پیش من زیاد میای، بر من علی واجب میکنه هرچی بخوای بهت بدم، بیا بشین من دعا بهت یاد بدم. دعا رو به آقای کمیل یاد داد، دعای حضرت خضر رو معروف شد به دعای کمیل. الان هر کی دعای کمیل میخونه یه عجری برای آقای کمیل مینویسن. رفیق بازی میخوای با علی، با امیرالمومنین؟ منتها تو این میانه این دوتا، این که بعضی ها دنبال چه اعتمادایی میگردن، بعضی ها از دست علی باید بهشون بگه ببین منا خدا هم بگه ها، حرفشو میذارم کنار پای رفاقتمون. بعضی ها تا اینجوری بهشون نگه اعتماد نمی کنن. حالا ریشه های تاریخی این عدم اعتماد هم به شما بگم. امیرالمومنین علی علیه السلام یه جوری دستور پیغمبر رو اجرا میکرد تو مواردی که بسیار سخته و کسی نمیتونست این موارد رو اجرا کنه جز امیرالمومنین، که همه وحشت میکردن از امیرالمومنین. اینجا رو فاطمه زهرا سلام الله علیها توضیح میدهد، میفرماید که من لدی نقمو من ابوالحسن نقمو والله نکیر سیفهی و قلت مبالاتهی لحتفهی. عجیبه، من به شما قسمت دوم این کلام رو هم مطرح بکنم. میفرماید که به خدا قسم از تلخی شمشیر امیرالمومنینه که اینا بدشون میاد از علی، و الا من لدی نقمو من ابوالحسن، چرا اینا کینه ابوالحسن رو به دل گرفتن؟ میترسن از علی، دیدن علی چجور شمشیر میزنه. از شمشیر زدن علی برای شما تعریف بکنم یا نکنم؟ بذارید این علاقه عوامانه ما نسبت به حضرت علی باقی بمونه. من از شمشیر زدن حضرت علی تعریف نکنم چون ممکنه بعضیا ناراحت بشن. ببین ناراحت میشن دیگه بعضیا، بذار نگم. اصرار بکن دیگه تا من بگم دیگه، وقتو میگیری بگم.
یهودیان بنی قریظه در مدینه زندگی میکردن. فرض بفرمایید این شهر شما مشهد 3-4 تا محله بیشتر نیست. مدینه اون زمان چقدر مگه بزرگ بوده؟ تماماً همدیگر آدم ها میشناختن، مثل یه روستا میمونه دیگه. مدینه اون زمان مثل یه روستای بزرگ الان میمونه که تو روستا چوی همه همدیگر رو میشناسن، مثل این شهرهای بزرگ همه همدیگر رو میشناسن. یهود بنی قریظه خیانت کردن، پیمان شکنی کردن، نامردی کردن، دشمن رو از پشت را دادن به شهر و پیمان بستن با دشمن برای کشتن پیغمبر و خلاصه تو اون جنگ خیلی ها به شهادت رسیدن. خب پیامبر طی یک سلسله عملیات به اصطلاح قضاوتی و حکومتی به این نتیجه رسیدن که یهود بنی قریظه رو باید دار بزنن، اعدام کنن. کی اینا رو اعدام کنه؟ ای بابای همسایه منه، اونی که بقال سر کوچه‌مونه، اینی که قصابی داره، اینی که کی اینا رو این کارو بکنه؟ خب علی امیرالمؤمنین. امیرالمؤمنین مردم شهر وایساده بودن، سر اینا رو میگرفت میآورد سر محل اعدام، سر اینا رو یکی یکی میزد. پیامبر هم نشسته بود به دستان مبارک علی ابن ابی طالب نگاه میکرد. تصور بکنید این نوع آدم کشی رو. بازم اگه میخواید علی رو تنها بذارید بذارید، علی تنها تو تاریخ زیاد مونده، ولی خواهش میکنم رفیق علکی برای علی نباشی. نزدیک ظهر شد، رسول خدا فرمود علی جانم نزدیک ظهره، آفتاب اذیت میکنه این اعدامیا رو، میترسم داغی شمشیر هم یه اذیت مضاعف باشه، حرارت زمین هم یک شکنجه مضاعف باشه. ما شکنجه مضاعف نداره. آفتاب اومد پایین، بقیه اعدامیا رو ادامه بده، ادامه داد. شما باشی برای پیغمبر به این سادگی این پست رو قبول میکنی؟ میگه من حرمت اجتماعی دارم، از بین میره. بنده اگه باشم حاضرم یه سخنی بکنم که مردم بدشون بیاد، اما سخن حق باشه. آقا من حرمت دارم، نقم والله نکیر از سیفه. فاطمه زهرا میفرماید از علی غضبناکن، ناراحتن، کینه علی رو به دل دارن به خاطر تلخی شمشیر علی. سوء ظن به ولی خدا پیدا میکنن، سوء ظن به ولی خدا پیدا میکنن. یه دونه مثال از حضرت امام بزنم. ببین دیگه حضرت امام کوتاه بیاد بزنم دیگه، اینقدر حمله داری میکنی محکم که دیگه نمیتونم نزن، چون دیگه اصرار کردی. از جان خودم میترسم و الا مثال نمیزدم، چون دیگه در معرض خطر قرار گرفته جانم، دیگه مثال رو میزنم برای شما. یه آقایی تو رادیو مصاحبه میکرد با یه خانومی، خانوم روز تولد حضرت زهرا، حضرت زهرا برای شما الگو هستن، الگوی شما کیه؟ خانومه برگشت گفتش که حضرت زهرا الگو برای من نیست، چون مال 1400 سال پیش بوده. اوشین الان برای من، سریال اوشین داشتن نشون میدادن. امام به گوشش خورد، فرمود مصاحبه کننده و مصاحبه شونده هر دو اعدام باید بشن. اعدام میدونید با الف عین دال الف میم مینویسنش و با شمشیر و گلوله اجراش میکنن. رسما حکم امام تو تلویزیون اعلام شد. فرمود مگر اینکه اثبات بشه قرضی ندارن، نه اینکه برید اگه قرض داشتن اعدام کنید، اعدام کنید مگر اینکه توی مسیر بررسیتون متوجه بشید این نمیخواسته اهانت بکنه. بعد رفتن بررسی کردن، اومدن گفتن به هیچ وجه قصد اهانت نبوده. امام ما فهمیدن خب نبوده که هیچ، اعدام نکنه. نه اینکه سختگیری بی جا داشته باشن، سختگیری به جا داشتن. آقا با این آقا میشه رفیق شد؟ در این حال مردم ما خیلی جلو هن. بنده مستند حرف زدم دیگه، درسته؟ سند آوردم دیگه، هر جوری خودتون میخواید قضاوت کنید. آقا بعضیا شما خواهش میکنم دیگه کوتاه بیاید، بعضیا حق دارن نسبت به ولی خدا سوء ظن داشته باشن؟ بعضی ها حق دارن دیگه، اینقدر سخت نگیرید، همه رو اولیاء الله میدونید شما.
مؤمن همه را به کیش خود پندارد. بعضی ها حق دارن به ولی خدا سوء زن داشته باشن؟ بعضی حق دارن دیگه. این همه باید کلاس تایی بکنه تا بفهمه چی به چیه. از اولش میگه با اولمون کن تو رو خدا، همین این دست رو اینجوری که کرد یعنی ولایت گریزی، ولمون کن تو رو خدا یعنی ولایت گریزی. از اول ولایت گریز میشه راحت. عامل بعدی ولایت گریزی کمبود معنویت و تمایل به کفار. نمیشه، من باید برای شما آیه قرآن بخونم. دوستان بنده رو تشویق کردن، چند روز پیش چند آیه قرآن خوندیم با هم، فهمیدن کاش همیشه با هم قرآن میخوندیم. حالا منم یه آیه دیگه قرآن براتون بخونم. بفرمایید. می فرماید که یا ایها الذین آمنو، من الان یادم اومد